نخستین دوربین عکاسی 5 سال پس از اختراع آن در فرانسه توسط امپراتور روس به سال 1842 میلادی به دربار قاجار اهدا شد. ناصرالدین شاه جوان از همان آغاز شیفته این پدیده نوظهور گشته به زودی عکاسخانه سلطنتی را راه اندازی نمود. عکاسی در آغاز به عنوان پدیده‌ای سرگرم کننده و جانشین نقاشی مورد توجه شاه جوان قرار گرفته، تنها در خدمت ثبت تصاویری از شاه و نزدیکان و عمارت‌هایشان بود. اما شاه به زودی دریافت که عکس به عنوان سندی مطمئن میتواند وی را از اوضاع و شرایط اجتماعی و سیاسی کشور آگاه سازد. پس به تربیت عکاسانی پرداخت تا وی را در این مهم یاری رسانند. بنابراین عکاسی در مهمترین مرکز آموزش عالی آن دوران، یعنی دارالفنون تدریس و فارغ التحصیلان این رشته، به لقب عکاسباشی مفتخر می‌گردیدند. در اندک زمانی عکاسباشی ها با دوربین هایشان به ثبت لحظاتی از زندگانی اجتماعی آن دوران در سراسر کشور پرداختند. در مجموعه عکس‌های سلطنتی قطع عکسی یافت شد که پای آن کلمه مصدق السلطنه نوشته شده است. در صورتی که تعلق آن به زمان کودکی دکتر مصدق ثابت شود، عکسی منحصر به فرد از سیاستمدار نامی ایران پس از 1 قرن که از نظرها مخفی مانده بود برای نخستین بار دیده می شود. حاصل گنجینه‌ای بیمانند از حدود 43,000 قطع عکس و 1000 آلبوم می باشد که از جمله اسناد تصویری ارزشمند دوره قاجار به شمار می آید.